سلام به شما دوستان شاعر داستان. خوشمی به دهمین داستان شاهنامه فردوسی، پادشاهی فریدون، جنگ سه برادر. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد با سابسکرایب و لایک این ویدیو از ما حمایت کنید. من حمید هستم، اینجا کانال رضا یک شب. تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. آنچه گذشت. فریدون شاه جهان را بین سه فرزند خود تقسیم کرد. روم را به سم داد، چین و هندوستان را به تور و سرزمین ایران را به ایرج بخشید. سلم از این تقسیم بندی عصبانی شد. نامه‌ای برای فریدون نوشت. ایرج برای همدلی به سمت آن دو برادر حرکت کرد، ولی تور با سلم ایرج را کشتند و پیکر آن را برای فریدون فرستادند. ایرج دختری داشت به نام ماهرخ که با پشنگ برادرزاده فریدون ازدواج می‌کند و حاصل این پیوند پسری است به نام منوچهر که در نزد فریدون بزرگ و برومند می‌شود. سلم و تور سپاهی گران از روم، خاوران، چین و هندوستان تهیه می‌کنند و به سمت سرزمین ایران راهی می‌شوند و منوچهر به خونخواهی ایرج آماده حمله می شود. و حال ادامه داستان. پیام رسانی به فریدون شاه می رسد و می گوید: ای فریدون شاه، سلم و تور با سپاهی روانه ایران شدند. فریدون نیز منوچهر را با سپاهی بزرگ با سردارانی چون سرو و گرشاسب عازم جنگ می کند. سپاه به میدان نبرد می رسد و منوچهر آرایش نظامی به سپاه می دهد و هر سردار را در بخشی می گذارد. به سربازان می گوید: امروز روز عدالت است ای سربازان ایران، شیپور جنگ زده می شود. در آن سوی میدان سرداری به چادر سلم و تور می رود و می گوید: سپاه ایران به نظمی در مقابل ما ایستادند که سربازان ما ترسیدند. سلم عصبانی شده و خطاب به تور میگوید: باید خود به میدان برویم و فرماندهی را بر عهده بگیریم. سلم و تور به گونه‌ای آرایش نظامی دادند که پشت سپاه به قلعه آلانان باشد. این دژ در میان دریا و سخت استوار است تا در صورت نیاز به آنجا بگریزند. و حال رجزخوانی سلم به منوچهر که گفت: ای منوچهر، تو خود هنوز نمیدانی از نسل که هستی و نیای تو کیست. منوچهر گفت: ای لشکر ایران، همه جهان میداند نیای من ایرج و از نوادگان فریدون فرخ هستم. ما به خونخواهی ایرج و نابودی شیطان اینجا هستیم. جنگی سخت در شب اول در گرفت، ولی در صبح روز بعد هر دو سپاه با آرایش نظامی روبروی هم ایستاده بودند. تور به سلم گفت: باید در سیاهی شب به منوچهر ضربه بزنیم. در این بین خبرچینی این نقشه را شنید و به منوچهر رسانید. منوچهر سپاه را به قارن سپرد و خود با اندک سپاهی به کمین تور رفت. شب فرا رسید. تور با 100,000 مرد جنگی به سپاه ایران شبیه خون زد، ولی سپاه ایران آماده این حمله بود و جنگ سخت در گرفت. بیشتر سپاه تور کشته شدند و با سپاه اندکی که مانده بود عقب نشینی کرد، ولی منوچهر در کوهستان کمین کرده بود و لحظه‌ای که سپاه تور به آنجا رسید با تیراندازان لشکر او را نابود کرد. تور در حال فرار بود که منوچهر خطاب به او میگوید: به خونخواهی ایرج و ایران باید بمیری. نیزه‌ای به سمت او پرتاب می‌کند و تور کشته می‌شود. منوچهر جسد تور را همراه نامه‌ای آغشته به مشک و عنبر برای فریدون می‌فرستد. فریدون به حال فرزندش تور زاری می‌کند. در میان جنگ سلم که دیده بود برادرش با چنین حیله‌ای کشته شده بود مدتی عقب نشینی کرد. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد ممنون میشم حتما با سابسکرایب و لایک این ویدیو به من کلی انرژی بدید. و حال ادامه داستان.
چند روز گذشت. گرشاسپ و قارن از فرماندهان سپاه منوچهر قبل از سلم با تعدادی نفر به دژ آلالان می روند. با حیله انگشتر تور را به دربان نشان داده و می گوید این نشان تور پادشاه چین و هندوستان است. اجازه ورود دهید یا با خشم تور روبرو شوید. دژدار فریب می خورد و افراد گرشاسپ و قارن وارد می شوند. گرشاسپ می گوید ما سپاه منوچهر از سرزمین ایران هستیم. تمام افراد دژ را از میان ببرید و قلعه را به آتش بکشید. در همان هنگام در میدان جنگ نبیره ضحاک به نام کاکوی به یاری سلم از راه رسید. کاکو یک دیو داشت که آتش از دهان خارج می شد. آن دیو یادگار ضحاک ماردوش بود. سرداری از سپاه ایران قصد کرد که با او نبرد کنند، اما منوچهر خواست تا خود به میدان نبرد برود. منوچهر به میدان تاخت و در میان راه آن دیو نابکار با صدای مهیب آرامش را برهم زد، ولی منوچهر به لطف یزدان شمشیر بر سر او زد و آن را نابود ساخت. بعد از آن جنگ میان سپاه کاکوی و منوچهر سخت در گرفت. چندین روز جنگ بود و سرانجام نبیره ضحاک ماردوش به دست منوچهر کشته شد. خبر به سلم رسید و او که دیگر یاوری نداشت به سمت دژ آلالان راهی شد. سلم به کنار دریا رسید. ناگهان دید دژ در آتش در حال سوختن است و در این میان منوچهر که با سپاهی در پی او بودند به آنجا رسیدند. منوچهر به سلم گفت ای برادر کش، تو سزاوار مرگی و اکنون زمان آن فرا رسیده. سپاهیان منوچهر بر سلم حمله کردند و منوچهر سلم را با تیزی شمشیر نابود کرد. منوچهر جسد سلم را با نامه‌ای فتح راهی تمیشه برای فریدون کرد و به سپاهیان سلم گفت فرمانده تان نابود شده است، یا تسلیم شوید و یا کشته شوید. آرزو همسر سلم و ماه آزادخوی همسر تور به منوچهر گفتند در کشته شدن ایرج دخالتی نداشته ایم و به این جنگ نیز به دلخواه خود نیامده ایم. ما و سپاه تسلیم اراده تو هستیم. ما را امان بدار. منوچهر همراه همسران سلم و تور با غنایم جنگی و سپاهش به سمت فریدون راهی می شوند. فریدون برای ورود و فتح جنگ از آنان استقبال می کند و همسران پسران خود را عزیز می دارد. فریدون به همگان گفت ای مردم، بدانید که زین پس منوچهر پادشاه و صاحب دی هم است. دیری نگذشت که فریدون از جهان رفت. منوچهر 7 شبانه روز به سوگ فریدون نشست. به رسم کیان تاج بر سر گذاشت. مردم او را منوچهر دادگر خطاب کردند و بدین گونه پادشاهی منوچهر دادگر آغاز شد. مرسی از نگاه زیبای شما. در قسمت بعد میپردازیم به پادشاهی منوچهر دادگر. لایک و سابسکرایب کانال 1001 شب یادتون نره. با یک کامنت منو خوشحال کنید. تا ویدیو بعد. خجسته سر مهر ماه به سر بر نهادان کیانی کلاه. زمانه بی اندوه گشت از بدی، گرفتند هر کس ره ایزدی. دل از داوری ها بپرداختند، به آیین یکی جشن نو ساختند.